خاصن و رشد بسیار سریعی دارند. دندانهای سگ‌های آبی کلید قدرت فوق‌العاده آنها هستند. سگ‌های آبی بالغ می‌توانند یک تنه درخت 15 سانتی متری را در کمتر از 3 دقیقه بجوند. می‌بینین که دندونای جلویی نارنجی رنگن. دلیلش انباشت آهنه. استحکام دندانهای سگ‌های آبی به دلیل وجود آهنی است که از خون آنها استخراج شده و دندانهایشان را محکم می‌کند. هنگامی که سگ‌های آبی تنه درختان و چوب‌ها را می‌جوند، دندانهای عقبی بیشتر از جلویی‌ها کار می‌کنند. به همین دلیل فک بالا و پایین سگ‌های آبی دارای زاویه است و با هر گاز به شکل عجیب‌تری تیز می‌شود. ترکیب و همکاری دندانهای تیز و برنده و مغز پرسرعت می‌تواند به ساخت چنین سد زیبایی منجر شود. دکتر بامبیناک سازنده این سد را پیدا کرده است. این سگ آبی کوچک توانسته 80 درخت را قطع کند. صدها سنگریزه را برداشته و چندین تن گلولای مخلوط کرده و از آنها یک قالب زیبا بسازد. باید دید دلیل این همه تلاش پایان ناپذیر چیست؟ اولین دلیل سدسازی عشقه. بله، سگ‌های آبی نر برای جلب توجه ماده‌ها سدسازی می‌کنند. هرچی سدی که میسازن بهتر باشه، ماده های بیشتری بهشون جذب میشن و میان نزدیک. خانم سگ آبی از آن دسته ماده‌هایی نیست که برای ظاهر به نر خود نزدیک شود. نه، این سگ آبی ماده میخواد با نری جفت شود که امنیت او را فراهم کرده و خانه رویاهایش را به او بدهد. او میخواد جفتش را قانع کند تا یک لانه امن و راحت برایش بسازد. اما چرا باید ابتدا یک سد ساخته شود؟ برای رسیدن به پاسخ این پرسش باید به تصاویر هوایی مراجعه کنیم. اون کپی که وسط آبگیر میبینیم لونه سگ‌های آبیه. از بالا همه چیز روشن است. حیواناتی که سگ‌های آبی را شکار می‌کنند شناگران خوبی نیستند. به همین دلیل سگ‌های آبی لانه‌شان را در میان آب محصور می‌کنند، مانند یک قلعه که در اطرافش یک خندق دارد. برای اینکه آن خندق پر از آب باشد باید یک سد هم ساخته شود تا آب را نگه دارد. اونا باید از دست شکارچی‌ها فرار کنن. گرگا همیشه دنبال سگ‌های آبی هستن، ولی سگ‌های آبی تو عمق شنا می‌کنن و شکارچی‌ها بهشون نمیرسن. خانم و آقای سگ آبی چندین روز متوالی به ساخت یک سد مشغولند که 20 متر عرض دارد و 3 تن گلولای در ساخت آن به کار رفته. حال که بیرون آن ساخته و محکم شده است، سگ‌های آبی به تزیینات داخل می‌پردازند. آنها با شنا کردن در زیر سطح آب یک تونل به داخل لانه‌شان باز می‌کنند. سپس با عملیات جویدن یک اتاق 8 متری را در بالای سطح آب برای خود ایجاد می‌کنند. این یک اتاق خواب است و بعد یک اتاق نگهداری از بچه‌ها هم در لانه تعبیه می‌شود. تا وقتی که بچه‌ها بزرگ شده و بعد از بلوغ برای خود خانواده تشکیل دهند، خانواده آقای سگ آبی در امن و امان روزگار را سپری می‌کنند. بچه سگ‌های آبی بعد از 2 سال باید از لانه پدر و مادر برن و برای خودشون لونه و سد بسازن. معمولاً میرن به بخش‌های بالایی آبگیر. به همین ترتیب نسل‌های پی در پی در طول رودخونه لونه‌ها و سدهای متعددی میسازن که به خوبی با تصاویر هوایی قابل مشاهده‌اند. سگ‌های آبی بیش از هر حیوان دیگری به زمین ما شکل میدهند. اکنون می‌دانیم که چرا سگ‌های آبی سریع و مشتاقانه سدسازی می‌کنند. برای جفتیابی. میرسیم به این سوسکای شکمون که بر روی غذایشان سوار میشوند. با دیدن فضلهای بدمنظره حیوانات، اولین چیزی که به ذهن ما میرسد چیست؟ قطعاً به معنای غذا نخواهد بود، اما برای یک جانور این فضولات به معنای یک میز مجلل و متنوع غذاخوری هستند. اما این جانور غذایش را در جایی که می‌یابد نمی‌خورد، بلکه ابتدا دوست دارد با آن بازی کند. به چه علت سرگین غلطان‌ها فضولات و سرگین حیوانات دیگر را می‌غلطانند؟ بیش از 8000 گونه از سرگین غلطان‌ها در زمین وجود دارند و در تمامی قاره‌ها به جز قطب جنوب دیده می‌شوند. چرا که با وجود زیبایی بسیار، فضله گرمی که بتواند قل بخورد در آن یافت نمی‌شود. سرگین غلطان‌ها به فضله معطر جانوران گیاهخوار که مملو از پسماندهای گیاهی حذف شده و آماده شده هستند علاقه بیشتری دارند.
درست مانند این است که یک برگر گیاهی پخته و آماده شده را از اجاق دیگران برداشته و دو دستی به کسی تقدیم کند. یک فیل در طول روز حدود 135 کیلوگرم فضله دفع می کند و جشن بزرگی را برای سرگین غلطان ها رقم می زند. اما 4000 سرگین غلطان بر سر تصاحب این کپه عظیم غذا با یکدیگر رقابت تنگاتنگ دارند. این سرگین غلطان کوچک خیال دارد غذایش را از هیاهو دور کند. ابتدا باید بخشی از فضله را جدا کرده و به آن شکل توپی و کروی بدهد. در مرحله بعد باید آن توپ فضله‌ای را طوری تنظیم کند که به راحتی بچرخد. او برای این کار یک فن بسیار جالب به کار می‌گیرد. برای بردن توپش یک تعادل بین آن فضله و بدنش ایجاد می‌کند و آن را به سمت عقب می‌چرخاند. اما در این کارش یک نکته وجود دارد. شاخک‌های تیغ مانند روی پاهای عقبش به داخل سرگین فرو می‌رود و پاهای قوی‌تر جلوی آن را به عقب هل داده و می‌راند. غلطاندن یک فضله گرد و توپی که 4 برابر جثه خود سرگین غلطان است و ایجاد تعادل بین بدن و سرگین خود یک هنر بزرگ است. اما سرگین غلطان به سمت عقب حرکت می کند. به همین علت نمی بیند که به کجا می رود و گاهی به صورت دایره‌ای حرکت می کند و به نقطه شروع باز می گردد. این حرکتی است که برای او مفید نیست. او چه بکند تا بتواند در خط راست حرکت کند؟ ابتدا در بالای سرگین می‌ایستد و مشغول آن چیزی می‌شود که به عنوان سرگین غلطاندن معروف است. این سرگین غلطان به دنبال راهی در آسمان است که سرگینش را طبق آن پیش ببرد. اگر شب باشد در مسیر کهکشان راه شیری پیش می‌رود و اگر روز باشد در مسیر خورشید می‌رود. سرگین غلطان از طول مسیر در ذهنش تصویر سازی می‌کند و بعد طبق همان تصویر پیش می رود. بنابراین همیشه در مسیری می رود که برایش آشناست و زمانی که فضله را آماده سازی می کند تا وقتی که به مقصد برسد یک زمان مشخص صرف می شود. ما اسرار این شگفتی ها را موشکافی کرده و نشان می دهیم. به طور مثال سگ‌ها چگونه زیر آب بو می کشند. تنبل‌ها چطور دچار